چراغ ظلم روشن تا دم محشر نمیماند. چراغ ظلم روشن تا دم محشر نمیماند. اگر شبی ماند، شب دیگر نمیماند. شبهایی که بالاخره روزهایی که تمام میشه، اما ما انشالله به یک امنیت واقعی خواهیم رسید. جا داره که یک تشکری بسیار خاص بکنم از اسپانسر برنامه، چای زعفران کوی کریستال، به خاطر از اینکه برنامه ما اسپانسر شدن. یک و دومی که چای زعفران کوی کریستال خوشتم، خوشذائقه برای رفع خستگی بدن و همچنان برای رفع خستگی خود ما میتونیم که ایره استفاده بکنیم. اگر شما دوست داشتین که خریداری بکنین، یک بار خریداری بکنین، هم خوشتم است، هم خوشذائقه است و ای که بسیار مزه میده، خستگی هم رفع میکنه. یک طرف استودیو سرایاست با مهمانش. حالا هرچند که دلم نمیشه که من واگذار کنم این بخش را به سرایا، اما سرایا هر چهارشنبه در بخش بازی با سوال میایه و یک مهمانی که میداشته باشه و بالاخره میخواد که یک بخشی از برنامه گلبانگ را کم رنگین تر بسازه، دیگه باز میبرش اجازه میتیم که این کار را بکنه. سرایا صحبت بخیر. صحبت بخیر تبیم عزیز، خوب است انشالله؟ سلامت، شکر، خوب است. صحبت خوبی آغاز شده. سلامت باش، صبح میمونت همچنان بخیر باشه. فوق العاده عالی، خدا را شکر. امیدوارستم که هر روزت عالی باشه. سلام، صبحتان بخیر هموطنان عزیز. امیدوارستم در هر گوشه از افغانستان که هستن، انرژی صبحگاهی را در کنار خانواده‌هایتان و عزیزانتان داشته باشین و دور از گزند روزگار، دور از گزند این همه مشکلات باشین. اما من میفهمم اگر یک گوشه از کابل ناراحتی ها، در یک گوشه از افغانستان اگر ناراحتی هاست، ما داریم جاگزین کسانی را، سوژه هایی را که همچنان لبخند روی لبان تمام هموطنهای عزیز ما آورده. امروز یکی از سوژه های خوب را من در کنارم دارم، خانم کیمیا یوسفی، دختر رکورددار قهرمان افغانستان که در مسابقات المپیک شرکت کرده بود و دوباره باعث شد که روحیه تازه بخشه برای تمام زنها، برای تمام ورزشکارا و به تمام هموطنهای عزیز ما که در افغانستان زندگی میکنن و دور از افغانستان هست، که یک هفته کامل تشویق از کیمیا جان بود، صحبت از کیمیا جان بود و ما میگفتیم از افغانستان، از بین این همه ناامیدی ها باز هم شاخه های سبزی است که می روید و لبخند روی لبان همگی ما جاری می سازه. بیشتر صحبت کردم، میرم صبح بخیری و سلام علیکی و صحبت های خود کیمیا جان را هم می داشته باشیم در بخش بازی با سوال. سلام، صحبت بخیر، خوش آمدی کیمیا عزیز. سلام به شما و تمام بینندگان تلویزیون یک. عرض تسلیت دارم به تمام کسایی که به این شرایط ناامنی خانواده از دست دادن، جا به جای شدن، عزیزان خود دست دادن. امیدوارم که این شرایط هر چه زودتر تمام بشه. این شرایط شرایط خیلی حاده و از مردم میخوام که امید خود دست ندن. انشالله. ما همچنان در هر گوشه و کناری که در کنار هموطنهای عزیز ما هستیم، کوشش میکنیم چیزی که در توان ما هست را کمک کنیم. امروز به گفته تمیم، این شمع ظلم باقی نمیماند تا آخرین دقایق و آخر عمر. انشالله یک روز تمام میشه و ما هم یک کشور با صلح و آرامش و خوبی ها خواهد داشتیم. چطور تمیم جان؟ شعر خیلی زیبا. 100%. از مهمان بسیار زیاد تشکر از اینکه کدمه هم سلام علیکی کردن، بسیار خوب. و دوم دیگه ای که سرایا بر هموطنان ما گفتی که از گزند روزگار در امان باشین، دست خود چی گزیده؟ والا من دیدم گزند یکم دور ماندم. من یک حاضر بسیار بعدی برم پیش آمد متاسفانه و موتر زد. من نمیفهم در افغانستان، نمیفهم که بگیم سوی قصد بود حالا یا که تصادفی بوده گپ. اما وقتی دختر باشی و هم در رسانه کار کنی، در شهر بگردی، اتفاقات عادی است. من میخوایم از کیمیا جان بپرسم که افتخار ما هستین و ما به شما افتخار میکنیم. دوست دارین بیاین اینجا امروی ما صحبت بکنین یا برین امروی سرایا فقط بازی بکنین؟ فرق نداره، هر جور که خودت فرق شما... داره چطور نداره؟ اینجا ما از تو والا اگه بانو میمانو برم اینه دیگه. تایم جان همی گیلاس چای تا گرفته، تا تام خانه برو یک انرژی مثبت بگی. نوش جان که صبحانه رو مستم کرد کیمیا جان، باز با شما صحبت میکنه. همی خودت گفتی سعی سره. تشکر، چای واقعا خوشمزه است. تایم عزیز، قبل از اینکه چاینک چای ببری، دوست دارم یک گیلاس اگه بر من لطف کنی، واقعا که لذت بخش بود. میریم با کیمیا عزیز هم برنامه را شروع میکنیم. خوشحال هستم که دوباره در افغانستان میبینم شما را. نام خدا در میدان ورزش هم دیدم زنان قهرمان مثل شما، باعث میشه که ما روحیه خوبتر بگیریم. کیمیا عزیز، متولد کدام سال هستی و
نامت را کی انتخاب کرد؟ من متولد 31 ثور برج دوم میشه و خیالیم 31 سال 1375 به دنیا آمدم و دنیای مهاجرت به ایران و مشهد. بسیار عالی. چند سال هستی یعنی؟ هم ریاضی من یک ذره ضعیف است. تیش نمیفهمم. به حساب خودم 24 میشه ولی خب به حساب دیگه آدم 25 میشه، خب فرق نمیکنه هرچی که باشه. دو حساب حساب بشی؟ نه خب تفاوت داره حسابی که من میکنم با من، خب منطق من با منطق بقیه، بعضیا میگن 24 بعضیا میگن 25، خب هرچی است. یک عدد است اصلا اهمیت نداره دقیقاً، چون من منطقی میاست میگم 75 که به دنیا میام یک ساله نیستم، 76 یک ساله میشم، از 76 تا 1400 24 ساله میشم. بیخی برای ما هم 20 ساله اصلا مهم نیست، اصلا عدد مهم نیست. کی میگه نام دکی انتخاب کرد؟ نام من مادرم انتخاب کرد. کیمیا چرا؟ و من مادرم و پدرم خیلی دختر دوست داشتن، بعد مادرم زمانی که فهمید که دختر باردار هستن گفتن که نامش، خیلی بحث بود به خانواده ما البته انواع اسمها ناما، ولی مادرم گفتن که کیمیا میمونم، کیمیا به معنای کمیاب نایاب، بعد تصمیم برای شد که نامم کیمیا باشه. واقعا مثل نامت کیمیا هستی. تشکر. و ثابت کردی نامت بجا بوده. تشکر. آلیس، ما در بخش از برنامه کیمیای عزیز قهرمان هستی قبول، اصلا پشت دست قبول، در کنارش میخوایم جرأت دخترای افغانی را هم ببینم. اینجا خودی دیدم اول برنامه گفته که من مرچ خورده نمیتونم، ولی از خدا میدیم بسیار مشکل داره که غذای تند، اما امروز ما هم بدیل داریم هم مرچ. اگر کیمیا بتانه به سوالای ما جواب بده اصلا مرچ نمیخوره، صحیح است؟ بله. ولی اگر به سوال ما نتانستین جواب بتن مرچ بخورم. باید مرچ بخورم دیگه، عوام تیار برتاوردیم. بله. اگر تندت شد میتونی استفاده کنی. سه سوال در اول میکنیم، 10 سوال ثابت داریم، 7 سوال باقی مانده را با گیم پیش میریم. تانستی سوالای ما را جواب بدی؟ اصلا گیم بازی نکن برای ما. اگر گیم بازی کرده نتونستی سوال ما را باز جواب میدی. آماده استی؟ بله. سخت نیست، دل جمع. قهرمانا و ورزشکارا خب باز این چیزا برش بسیار آسان باشه. بعد این مرچ کامل باید بخورم؟ نه، اینی گکاشا نخو دیگه. اینی گکاشا نخو. یعنی همه یعنی هر دیش را نوش جان که کیمیای عزیز، مسابقات چطور گذشت؟ اگر کوتاه مروری کنیم بر مسابقات، از افغانستان چند نفر شرکت کرده بود؟ در کنار خودت که اولین خانمی بودی، دختر خانمی بودی که شرکت کردی، چند آقا بود همراهیت؟ اولی یادآور باشم که ما پرچمدار هم بودم با افتتاحیه مسابقات و خیلی زیبا بود. ما و آقای فرزاد منصور به بخش تکواندو مسئولیت حمل پرچم پر افتخار کشور داشتیم، جز ما سه ورزشکار دیگه هم بودن که یک رشته اتلتیک، این آقا هم دونده سرعت بودن، آقای شاه محمود نورزی، و ما با بخش سویمینگ هم شنام آقای فهیم انوری داشتیم و بخش شوتینگ تیراندازی هم آقای مهدی شجاعی نماینده کشورم داشتیم که تمام تلاش کردیم که یک نتیجه خوب با میدان بیاریم، بر افغانستان کسب کنیم، ولی خب دست ما از مدال کوتاه ماند به خاطر تفاوت و شرایطی که با ما و با دیگر کشورهای ابرقدرت به سطح دنیا داریم، ولی خب یک نتیجه خوب کسب کردیم نسبت به شرایط و امکاناتی که داشتیم. عالی است. چقدر راضی بودی از جریان مسابقات خودت و چقدر مسابقات به صورت استاندارد پیش رفت؟ خب من خودم از نتیجه که گرفتم راضی نبودم، چون با تمرینا یک رکورد خیلی بهتر ثبت کرده بودم، توقع داشتم که یک چیز بهتر باشه، ولی خب به میدان مسابقه که میری رقابت نمیتونی پیش بینی کنی که از قبل چه اتفاقی برات میفته. ورزشکارای نامدار بودن که رنکینگ اول دنیا بودن، آمده بودن بر دفاع از مدال طلا که به المپیک قبلی کسب کرده بودن، آمده بودن دفاع از نامخ بکنن، دفاع از رنکینگخ بکنن، دستشان از مدال کوتاه ماند و هیچ به برنز حتی نرسیدن. و یک ورزشکارای بنام و نشان دیگه هم بودن که هیچ رنکینگ نداشتن و آمدن و مدال کسب کردن. از مسابقات میدان المپیک یک میدان شگفت انگیزه که هیچ چیزش از قبل قابل پیش بینی نیست، نمیتونی پیش بینی کنی. شاید خب میدان المپیک با بهترین و استانداردترین امکانات برگزار میشه و ما هم هم پسر ما از رشته اتلتیک رکورد زدیم و پسر ما بعد از 16 سال توانست رکورد افغانستان بهبود یابه و به این شرایط خاصی که داریم و تمام جهان از این شرایط اطلاع داره، زمانی که بر ما و
برای ما جلوی نامم، جلوی پرچم کشورم زده شد افغانستان، یک رکورد جدید بر کشورش و همچنان بر پسر ما آقای شاه محمود نورزی. بعد از 16 سال که رکورد زدن و به او استادیوم اعلام شد که افغانستان یک رکورد جدید بر کشور کسب کرد، تمام مردم به ما تبریک میگفتن که با این شاید بعد از 16 سال شما رکورد زدن. عالیست، ما با تو افتخار میکنم در کنارش با تمام بچه هایی که همراه شما رفتن. در اختیار خودت از بین از نو دو تانش رو بر من انتخاب میکنی، مردوش رو میخوانم و اردو کار را یا انجام میتی یا سوال جواب میتی. من خانم دک سواله. ببینم چه شانس داری. من خب میفهم در بین از انشالله یک دانش مرچه است، 100% مطمئن از تو. جالب است. یک کمک کوتاه آمده گفته سر نام کسی را که خیلی دوست داری. کیمیا جان، دوست داشتن به معنای عزیز که دوستش داری، دور از پدر و مادر که عشق آدم هست و موجودی است که آرامش میتمشه. کی را دوست داری در کنار اینا؟ ما چی کنم دیگه، سوال هم تا اومد. جز مادر پدر؟ بله. نه جز... دیگه نه دیگه وجود نداره. چون در رأس دوست داشتن من مادرم هست، من تمام جان خواهر مادر خواهدم، بعد از او برادرهایم هستن که سر نام کدومش هم بگیرم که ناراحت نشن. یا میخوری عزیزم. خب من گفتم جز پدر و مادرت. خب کلگی ما میفهمیم که من به یه آرامش ماست. الف امیر محمد برادر خورده من. اینی رو میگن نجات دادن. آلیس کی بیا جا. سخت نمیگیرم، قهرمان هستی. بعدیش هم هست، خدا کنه که جالب است. خب بخاطر از اینکه یک دختر ورزشکار شاید نگفته باشه تری یک چیزا، یا اصلا کلن دختر عادت نداره. یک پرزه دختران نبگو که گفتی سر یک نفر، اگر نگفتی امروز بگو. نگفتم. نگفتی؟ این امروز یک پرزه دخترانه بگو. اگه بخوای سر ما پرزه بری، سر تایم جان در کمره پرزه بری، سر و همکار ما اونجا شیشته است پرزه بری، چی میگی باز؟ خیره دیگه بگو، ما ورت اجازه هم دادیم. نه، ما یک انتقاد باشه، اگه یک چیز قشنگم بخوام، یک چیز جالب از یک نفر جلوی چشم من بیایه، ما معمولا به خانم ها خیلی بشان میگم، مثلا میگم شما خیلی قشنگین یا خیلی خوش تیپین. این پرزه بوده؟ خیلی راحت میرم بشان میگم. ما پرزه خب یعنی که یه خورده جنبه بدر داره، مثلا از نگاه بد میره به طرف میگه، ولی ما همچی چیز ندارم. یک هر حرفی که باشه مستقیم میرم. نه مستقیم میرم بشان میگم. بگی کیمیا جان دیگه عزیز سوال دارم. پرزه بگو. پرزه بگو. خب من پرزه بگو کیمیا جان. باشه من مرش نخورم. پرزه بگو کیمیا جان. سر با پرزه هم گفته نمیتانه. چه قشنگین شما. گفتم نگه این نمیتانم. آی چقدر شیرین. عالی بود، عالی بود، لذت بردم. کیمیا جان سوال بعدی ما هم اینجاست که چقدر زمینه مهیاست بر دختر خانمایی که قرار است که دوباره مثل شما بیای در میدان ورزش و حداقل رکورددار باشه، حداقل قهرمان باشه. خود چه فکر میکنی؟ زمینه مساعد هست یا خیر؟ زمینه دو حالت داره. دو چیز باید اتفاق بیفته تا یک دختر بتونه صحیح تمرین کنه، که امنیتش به ورزش تامین باشه، بتونه راحت تمرین کنه، که امنیتش به خانواده، این خانواده اجازه بدن. امنیتش به ورزش، به کمیته ملی المپیک و تربیت بدنی ما با کمال میل استقبال میکنن و تا جایی که امکانات داره کشور ما، کشور ما کشور جنگ زده، کشور فقیر، او امکانات در سطح بین الملل ما نداره، ولی تا جایی که تانسته با امکاناتی که داشته با خوشرویی کمیته ملی المپیک و تربیت بدنی، ریاست تربیت بدنی استقبال کرده از دختر ما، تا جایی که تانسته حمایت شده، تا جایی که تانستن و امکانات داشتن. و یک بخش دیگهش برمیگرده به خانواده. خانواده ببینیم که چجوری با ورزش رفتار میکنه. به جامعه ما ورزش یک مخصوصا بر دختر یک دید خیلی بد دارن خانواده، برادر و پدرها، و خب کمتر اجازه میده که دختراشان به ورزش روی بیارن. و خانواده هایی هم داره که خیلی قشنگ استقبال میکنن،
با ورزش. ما دیروز یک آغار مصاحبه داشتم، یک با پشت صحنه یک آغار دیدم که هم خودشان بایسکل ران بودن، هم همسرشان بایسکل ران بودن و از این قضیه دفاع میکردن و هم دخترشان. واقعا باعث خوشحالی بود برای ما. بدون شک آلیس. کیمیا جان یک بار دیگه هم انتخاب کن. کلان امروز تصمیم دارم سرد مرچ بخورم. یک دروغ خوب شاخدار برم بگینم یه دقیقه. تا زندگی دروغ گفتی کیمیا جان؟ من معمولا کسایی که دور برم هستن من میشناسم به اینکه راست میگم هر چیزه، یعنی اگر چیزایی که انتخاب شده یک دانش شما نداشته. خب کاش که یک نفر میبود جدا از خودم که اینجا قضاوت میکرد. معمولا حتی خیلی تجربه شم داشتم که حرف راست زدم و شاید به ضرر خودمم بوده بارها، ولی خب گفتم اون چیزایی که. حالا یک دروغ شاخدار برام بگین. دروغ شاخدار به کشور ما هیچ جنگ نیست، امنیت. وی شک. سوال بعدی ما است. انشالله که این واقعیت بپرمانه. انشالله. یک دروغ قشنگی است که همگی ما میخواییم یک واقعی شوه و همگی ما واقعیت شو بیریم. از تربیت بدنی به این صحبت کنیم که کیمیا جان رک و پوسکنده بر ما بگوین چقدر دختر اذیت میشه در تربیت بدنی. واقعا شایعاتی که چند سال پیش بود یا گاهی از زبان بعضی از ورزشکارای ما میشنیم واقعیت داره؟ آیا جایی است که دختر خانم ها آزار اذیت میشه؟ من خودم به شخصا ندیدم ولی در ارتباط بودم با کسایی که هم آزار و اذیت داشتن. فدراسیون خودم نبوده الحمدلله، چون چه به رئیس فدراسیون قبلی چه رئیس فدراسیون حالی که خانم روبینار جلالی داریم، هم با پارلمان هستن هم رئیس فدراسیون ما هستن، همچی چیزایی نداشتم. یک فدراسیون سالم بوده الحمدلله، ولی به جای دیگه شنیدم صحبت شده، ولی خب از قدیم گفتن اگه چیز تا نباشه چیزی که مردم نگن، حتما یک چیزی بوده که دخترها صدای خود کشیدن و این به جامعه جهانی صداشان رسیده و از دخترها دفاع کردن. من نمیتونم قضاوت کنم، من در او حد نیستم، ولی خب انشالله که شاهد کوچکترین آزار و اذیت از سمت مسئولین ورزش به دختر ما نباشه. در افغانستان و در ورزش افغانستان با چه شرایطی می بود که خودت مدال اول المپیک را میگرفتی؟ اگر شرایط به سطح کشورهای دیگه باید 4 سال قرنطینه کامل می داشتم، یک زمین استاندارد دوش تارتان یا موندو می داشتم، یک جیم استاندارد، یک مربی تغذیه، فیزیوتراپ، ماساژور، روحیه، اینا در کنار اینا روحیه که او باید بخشش برمیگرده به امنیت واقعا. و شرایط کشوره. واقعا کیمیای عزیز، همین رقم که در 13 ثانیه و 8.29 صدومین ثانیه تانست 100 متر بدوی، باور دارم که یک روز رکوردهای بسیار بالاتر از اینم ثبت میکنی و یک بار دیگه افتخار میشی بر افغانستان، بر روحیه‌ای که داره و تلاش که میکنی، با فامیلی که در کنارت هست، حمایتگرت هست. ما رو هم فراموش نکن، ما حمایتگرت هستیم. انشالله که روزهای بعدی و مقامهای بالاتر با رکوردهای بسیار عالیتر ببینم داره. خوشحال شدم امروز در کنارم بودی. تشکر. خدا کنه خوش گذشته باشه. خیلی لذت بردی؟ بله خوب بود. سلامت باشی. همین که از مرچ خلاص شدم. کلان گپ. واقعا. لذت بردی، موفقیت تمی خواهیم کیمیا عزیز. خیلی خوش آمدی. عزیزا شما هم روحیه ای را داشته باشین. وقتی کیمیا در چنین شرایط میتونه در میدان المپیک برزمد، بدود و بر ما مقام بیاره، یک روز امید دارم که دخترای دیگه هم در کنارش استاده میشه و میرقم مثل کیمیا عزیز قهرمانی ها را هم کسب میکنه. امیدوار هستم که لبخندتان دائمی باشه. این چهارشنبه هم با شما از با پایان رسید. تا چهارشنبه بعدی و یک مهمان ویژه دیگر شما رو به الله پاک میسپارم. دعا کنید دستم زودتر خوب شود. خداحافظ.